طرز تهیه مرغ ترش شمالی. مواد لازم: مرغ 500 الی 800 گرم، پیاز خلالی 1 عدد بزرگ، ربع گوجه فرنگی 1 قاشق غذاخوری، ربع آلوچه و یا ربع انار 5 قاشق غذاخوری، دونه انار آسیاب شده 1/2 قاشق غذاخوری در صورت تمایل، گردوی ریز شده 1/2 قاشق غذاخوری، پودر زردچوبه 1/2 قاشق چایخوری، پودر فلفل سیاه 1/2 قاشق چایخوری، سبزی خرد شده شامل نعنا 200 گرم، جعفری 200 گرم، گیشنیز 200 گرم، برگ سیر 100 گرم، شنبلیله 100 گرم. میتونید از سبزی تازه و یا خشک استفاده بکنید. در قابلمه پیازها رو سرخ بکنید تا طلایی بشن. بعد از اینکه پیازها طلایی شدن پودر زردچوبه رو اضافه بکنید و برای چند ثانیه دیگه تفت بدید. سپس دونه انار آسیاب شده و گردوی خرد شده رو اضافه بکنید و برای چند ثانیه دیگه تفت بدید. سپس ربع گوجه فرنگی و ربع آلوچه و یا ربع انار رو اضافه بکنید و کاملا مخلوط کنید و چند ثانیه تفت بدید. سپس مرغ رو اضافه بکنید و کاملا به سس مواد آغشته کنید و مخلوط کنید. فلفل سیاه رو اضافه کنید و مقداری تفت بدید. سپس تمام سبزی‌های خرد شده رو اضافه بکنید و مخلوط بکنید. نمک رو به میزان لازم اضافه بکنید. حدود 1 لیتر آب به مواد اضافه بکنید. درب قابلمه رو گذاشته زیر حرارت ملایم اجازه بدید خورش ریز ریز بجوشه تا کاملا جا بیفته. حدود 2 الی 3 ساعت. بعد از جا افتادن خورش آماده سرو هستش. مزه خورش رو در اینجا چک بکنید. اگر دوست دارید بیشتر ترش باشه میتونید اینجا ربع انارش رو بیشتر بکنید. ضمناً اگه میخواین مرغتون کم آب تر باشه به جای 1 لیتر آب کمتری اضافه بکنید. مرغ ترش رو با برنج سرو بکنید.